تو این ویدیو در مورد نوجوانا صحبت میکنم. سوالای پرتکرار شما مامان باباها رو جواب میدم. در مورد پرخاشگری بچه‌ها صحبت میکنم. در مورد اینکه تایم زیادی رو بیرون از خونه میخوان با دوستاشون بگذرونن. در مورد اینکه دیگه درس و مدرسه خیلی شاید براشون مهم نباشه. با ما خیلی علاقه ندارن جایی بیان، مهمونی بیان. و اینکه تایم زیادی رو با گوشی موبایل، گوشی همراه میگذرونن. اگر توی خونه کودک و نوجوان دارید، این ویدیو مخصوص شماست. همراه من باشید. سلام، من ناهیده حاج مقصودی هستم و اینجا همراز روانشناسی. اگه کانال ما رو تا امروز سابسکرایب نکردید، میتونید همین الان عضو کانال بشید و همراه همیشگی ما زنگوله رو به صورت آل در بیارید. برای شما نوتیفیکیشن میاد و متوجه ویدیوهایی که توی کانال همراز میذاریم میشید. دوستان خوبم، ما امروز میخوایم راجع به نوجوان‌ها با هم صحبت بکنیم. اگه کودکی تو خونه دارید، حتما این ویدیو رو ببینید. در آینده به دردتون میخوره. اگرم نوجوانی دارید، باز هم همراه من باشید، چون که برای هر قسمت راهکار میگم خدمتتون. پس میتونه به شما کمک بکنه و فضای خونه از اون تنشی که هست خارج بشه. خب ما میدونیم که یکی از مشکلاتی که معمولاً مامان باباها با نوجوانا دارن، پرخاشگری، عصبانیت یا نداشتن صبر و تحمل بچه‌ها تو این گروه سنیه. تقریباً از 11-12 سالگی دوره پیش نوجوانی شروع میشه و تا حدود 17-18 سالگی ما بهش میگیم دوره نوجوانی. پرخاشگری بچه‌ها خب از نظر علمی این رو ثابت کردن و ما میدونیم که مهمترین علتش به خاطر تغییرات هورمونی هستش که الان داره اتفاق میافته. دلیل بعدی هم تشکیل هویت بچه هاست. یعنی دنبال این هستن که من کی هستم، چی میخوام، ارزش هام چیه. پس یه بلا تکلیفی دارن، یه گیجی دارن، فایل های زیادی براشون باز شده. فکرشون خیلی درگیره. به خاطر همین تحمل و توانشون پایینه. علت سومی که باعث پرخاشگری میشه اینه که بچه ها معمولاً این احساس رو تو این سن دارن که اون زاویه دید خودشون درسته. پس در مورد موضوعی اگر فکری دارن، یه افکار خاصی دارن، تصورشون اینه که اونجوری که من فکر میکنم درسته. خب حالا ما وقتی این علتها رو ندونیم یا میدونیم ولی بهشون اهمیت ندیم، با بچه ها شروع میکنیم چالش، شروع میکنیم به بحث کردن و گفتگو کردن، یا بهتر بگم بگو مگو کردن. تو بگو مگو کردن با نوجوان نتیجه نمیگیریم. بازنده من و شما پدر و مادر هستیم. به دلایلی که گفتم ته اون بحث هم نوجوانمون برده، به خاطر اینکه ثابت میکنه به ما، میخواد یعنی ثابت بکنه که من دارم درست فکر میکنم. خب وقتی نوجوان ما یه همچین طرز تفکر و تصوری داره، به نظر شما اصلا درست هست که تو این بازه سنی، یعنی از حدود 12 تا 18 سالگی، ما اصلا باش بحث بکنیم، وارد بگو مگو بشیم. پس نه تنها بازنده بحث هستیم من و شما، بلکه رابطه رو هم خواهیم باخت. یعنی داریم با بگو مگو کردن و بحث کردن رابطه عاطفیمون رو از دست میدیم. باعث میشیم که ارتباط خوبی که با کودکمون داشتیم تا دیروز، امروز که نوجوان شده، از دست بره. و معمولا ما اینجا لیبل میزنیم به بچه‌ها و میگیم خیلی پرخاشگرن. بله اوکی، میزانی بچه‌ها پرخاشگر شدن، ولی اگه من و شما بتونیم مدیریت کنیم شرایط خونه رو، به دلایلی که گفتم با بچه‌ها وارد بحث و گفتگو نشیم، دیگه بچه‌ها قابل تحمل اون عصبیتشون و پرخاشگریشون بیش از اندازه نیستش که نتونیم اون رو تحمل بکنیم. سوال دیگه ای که از من پرسیدید این بوده که بچه‌ها تایم زیادی رو با گوشی‌های همراه میگذرونن، چیکار بکنیم؟ قبل از اینکه راهکار رو بگم خدمتتون که معمولاً ما اغراق‌آمیز به این موضوع نگاه میکنیم، فاجعه آمیز بهش نگاه میکنیم. حرفایی که معمولاً شما مامان باباها به بچه‌ها میزنید اینه که خودتو بدبخت میکنی، معتاد به گوشی شدی. و اگر یه تایم حدود مثلا 2-3 ساعت بچه ما داره در روز با گوشیش یا آیپدش داره تایم میگذرونه، این موضوع یه ذره برای ما خیلی پررنگ و اغراق‌آمیز هست. بعد این رو در نظر داشته باشیم که سنی هستش که بچه‌ها به سرگرمی و تفریح خیلی علاقه دارن. خب تو گوشی و بحث سوشال مدیا، یوتیوب، هر جایی یه جذابیت هایی واسه بچه‌ها داره، یا گیم بازی کردن تو گوشی‌ها یه جذابیتی داره که میشه جزو سرگرمی و فان بچه‌ها. و این فضا الان هست، نمیتونیم این فضا رو از بچه‌ها بگیریم. فقط چیزی که به ما کمک میکنه یکی این که فکرمون رو بررسی بکنیم، ببینیم آیا
فاجعه آمیز به این تایم نگاه نمی کنیم. آیا واقعا بچه ما داره مثلا روزی 6 ساعت 8 ساعت با گوشیش میگذرونه؟ خب اون جای بحث داره. اگر تایم کمتری هست، ما داریم افکار منفی توی ذهنمون هست و داره ما رو اذیت میکنه. ضمن اینکه اینو در نظر بگیریم که خب این تایم سرگرمی و فان معمولاً تا انتهای نوجوانی است و هولوهوش 17-18 سالگی به بعد دیگه کمتر میشه. بچه ما یا یه مهارت و اسکیلی رو یاد گرفته و میره سر کار، یا اینکه دانشگاه رفته، حالا موضوعهایی که براش پیش میاد و یا حیطه کار و فعالیتش اصلا فرق میکنه. معمولا تایم زیادی رو تو این سنها با گوشی میگذرونن. پس متوجه این باشیم که هم انواع کار و فعالیتی که با گوشی دارن عوض خواهد شد، فقط کافیه ما صبوری بکنیم و انقدر نگران نباشیم. هم تایمی که دارن با گوشی همراه میگذرونن عوض میشه. البته به راهکارهایی که میگم توجه بکنید. پس اولین کار این شد که افکارمون رو نگاه کنیم ببینیم که اغراق‌آمیز نباشه. دومین کار اینه که یادمون باشه هیچ وقت با عصبانی شدن، داد زدن، نصیحت کردن، محدود کردن تایم گوشی نتیجه خوبی نخواهیم گرفت. سومین کار اینه که با بچه‌مون بشینیم گفتگو بکنیم، حرف بزنیم. حرف زدن به معنی نصیحت نه، به معنی بکن نکن کردن نه. شرایط رو بهش بگیم و احساساتمون رو بگیم. من نگرانم از این اوضاع. نگرانی من بابت چشمته، بابت مغزته، بابت اعتیادی که به این گوشی میتونی پیدا بکنیم و اطلاعاتی که داریم اون دیتا رو در اختیارش بذاریم و بگیم حالا الان چه کاری میتونی انجام بدی که منم کمتر نگران باشم. معمولا خودشون راهکارهای خوبی میدن. اگر نیاز بود ما هم راهکارهایی که تو ذهنمون هست رو بهشون بگیم. و کار آخر که خیلی کمک میکنه اینه که یادمون باشه یه نوجوان به غیر از درسش باید موضوع دیگه‌ای براش مهم باشه. دنبال یه مهارتی باشه، یه ورزشی رو دنبال بکنه، یه کلاس هنری بره، یه مهارتی به دست بیاره، حسابداری بکنه، با چوب کار بکنه، یه کاری رو انجام بده با لپتاپ، مثلا حالا اپلیکیشن هایی که هست کار مالی، یه کاری رو بچه ما باید انجام بده. و شمایی که تو کشورهای پیشرفته هستید میدونید که نوجوانات رو از تو مدرسه این رو آموزش دیدن و دارن این کار رو انجام میدن. پس منظورم این هستش که لطفاً به جای اینکه تمرکز کنیم رو تایم استفاده گوشی، تمرکز کنیم و پشت صحنه کارهای انجام بدیم که بچه‌مون تایم خالی کمتری داشته باشه. این فضای سوشال مدیا واسه من و شما هم جذاب است. خیلی از شما پدر مادران میگید ما میریم یه لحظه اینستاگراممون رو چک بکنیم و میبینیم 2 ساعت تو اون فضا بودیم. پس این فضا رو نمیتونیم از بچه‌ها بگیریم. باید جایگزین‌های خوبی براش داشته باشیم. سوال پرتکرار بعدی این بوده که نوجوان ما تایم زیادی رو بیرون از خونه میگذرونه. مخصوصا پسرها بیشتر این اتفاق در موردشون میفته. خب مرحله از رشد نگرانی شما چی هست؟ اگر که ما قبول داریم که سنی هستش که هویت داره شکل میگیره، بچه ما میخواد مستقل بشه، بچه ما به این فضا نیاز داره برای اینکه از من و شما فاصله بگیره در مسیر مستقل شدن، در مسیر یک شهروند سالم و موفق بودن. خب حالا شما میگین که ما نگران مثلا جامعه، مشکلات، آسیب‌های اجتماعی و اینها هستیم. آیا راهش داد و بیداد کردنه؟ آیا راهش محدود کردن نوجوان هستش؟ اگر ما مسیر تربیت رو درست اومده باشیم تا اینجا، به بچه‌مون اعتماد داریم، اطمینان داریم، با گفتگو بهش میگیم که نگرانیامون رو بهش میگیم و بهش میگیم که البته من میدونم که تو حواست هست، من میدونم تو انتخابات تا اینجا نشون داده که بلوغ فکری داری و واقعا باید باور کنیم بچه ها رو. هرچی بیشتر من و شما بهشون اعتماد بکنیم اونا کمتر خطا میکنن. تو ویدیوهای قبلی گفتم راه موفقیت و ارتباط بهتر با نوجوان اعتماد کردن بهش، عشق و توجه دادن بهش هستش. پس اینجا هم بهترین کار اینه که ما با گفتگو مثل مورد قبلی بشینیم بهش نگرانی هامون رو بگیم و بگیم ضمن این که من میدونم تو انتخابای عاقلانه و خوبی داری، ولی یکم نگران این موضوع هستم. ضمن این که خب ما یه تایم محدودی رو داریم. جزو محدودیت هایی هستش که مثلا برای نوجوانمون، حالا با توجه به کشوری که زندگی میکنیم، ساعت مثلا 8 شب رو انتخاب کردیم یا 9 شب رو که تو بعد برگردی.
اون محدودیت هست. ولی اینکه مثلا یه نوجوانی داره دوست داره هر روز مثلا نیم ساعت بره بیرون، 2 ساعت بره بیرون، یا نوجوانی هفته 1 بار میره، به این موضوع ها حساس نباشید و براش محدودیت تعیین نکنید. خیلی وقتا بچه‌هایی که بیشتر میرن بیرون بچه‌های توانمندتری میشن، چون تو محیط هستن، کمی خطرپذیرتر میشن، کمی ریسک پذیرتر میشن، تجربه های جدید دارن. خیلی وقتا ما بچه‌های درس خونگی رو داریم که میبینیم مثلا مهارت ارتباط برقرار کردن ندارن، مهارت پرزنت کردن خودشون رو بعداً توی کار ندارن. پس این میتونه میزانی خطر داشته باشه. من هم متوجهم و میفهمم از چی نگران هستید، ولی در کنارش بیاید توجهتون رو ببرید به نقاط مثبتی که داره و این رو حتما به بچه‌ها هم انتقال بدید. پس راهکار این موضوع اینه که اولا که باز هم نگرانی و افکار خودتون رو بررسی بکنید. شاید افکارتون بیش از حد منفی است، شاید تجربه ناخوشایندی دارید، شاید آسیبی دیدید، یا چیزهایی که از جامعه یا شهر و کشوری که زندگی میکنید شنیدید داره شما رو نگران میکنه. ولی اینها قسمتی از افکار شما هست و ارتباطی به اون مستقل شدن فرزندتون نداره. این فضا رو براش آماده کنید، بهش اعتماد بدید که من تو رو باور دارم، اعتماد دارم بهت، فقط نگرانیام اینا هست. با گفتگو به یه جمع‌بندی برسیم و آخرین کارم اینه که بپذیریم که بچه ما برای مستقل شدن نیاز به تجربه‌های جدید، کشف محیط‌های جدید، ارتباط‌های جدید داره. موضوع بعدی اینه که بچه‌ها دیگه علاقه ندارن خیلی از جاها رو همراه من و شما بیان یا مهمونی با ما بیان. باز هم این فضایی هستش که نیاز هست به نوجوان بدیم. بچه‌ها برای رسیدن به استقلال نیاز دارن کمی از ما و تفریحاتی که ما مامان باباها داشتیم با اونها فاصله بگیرن. مگر اینکه من و شما، همونی که تو ویدیوها بسیار تاکید کردم، از کودکی حواسمون به ارتباطهایی که ایجاد میکنیم بوده و برای بچه‌مون تو ارتباطها هم سن و سال رو بهش توجه کردیم. پس اگه داریم میریم خونه فلان دوستمون، فلان همکارمون یا عمو و خاله، توجه به این داریم که بچه ما اونجا سرگرم میشه، یه دختر یا پسر همسن و سالش هست، به اونم خوش میگذره و فان داره، یا اینکه فقط داریم میریم مهمونی صرفاً برای اینکه خب مثلا وظیفه خودمون میدونیم. یه نوجوان وظیفه خودش نمیدونه، دلیلی هم نداره که ما بهش اصرار بکنیم، داریم رابطمون رو خراب میکنیم. راهکار چیه؟ راهکار اینه که یه جاهایی نیاز هست، مثلا یه رفتار مذهبی، مثلا بیاد کلیسا یا مسجد یا هر جایی، یا خونه مثلا مام بزرگ یا فلان دوست ما، نیاز هست بچه ما بیاد. باز هم با گفتگو و زبان خوش و ارتباط صمیمی میشینیم باهاش صحبت میکنیم، میگیم خب اوکی، ما میخوایم الان این فضا رو به تو بدیم، تو بعضی از مهمونی‌ها رو اجازه داری نیای با ما و ما ازت میخوایم که بجاش این 3 تا، این 4 جا، این 2 جا رو تا 1 سال با ما باید بیای. مطمئن باشید با شما همکاری میکنه. ولی وقتی ما فشار میاریم که اینجا رو باید بیای، اونجا هم باید بیای، اونجا هم که نمیشه نیای، همکاری نمیکنه. بعد ما بهش میگیم پرخاش کرد. یادتون باشه اگر جایی نیاز بود که ما بریم و نوجوانمون خونه بمونه، لطفاً برای تایم طولانی نوجوان یا کودکمون رو توی خونه تنها نمیذاریم. اگه تا اینجای ویدیو رو دوست داشتید، لایک کردن یا کامنت شما به من کمک میکنه این ویدیو به دست تعداد بیشتری از والدین میرسه، شاید برای اونها مفید باشه. اگه ویدیو رو دوست داشتید، برای اقوامتون هم یا دوستانتون هم که براتون عزیزن، کودک و نوجوان دارن، به اشتراک بگذارید. متشکرم. و لطفاً در مورد 5 موردی که عرض کردم، اگه شما تجربه خوبی دارید، کاری به غیر از راهکارهایی که تو ویدیو عرض کردم دارید، حتما برامون بنویسید. هم من استفاده میکنم، هم حتما دوستانی که کامنت ها رو میخونن به دردشون میخوره. آیتم آخر و پرتکرارترین سوال شما اینه که نوجوانهای ما درس نمیخونن یا از مدرسه تعدادیشون دیگه دلزده شدن و خوششون نمیاد. بیاید با هم بررسی بکنیم ببینیم چه اتفاقی میفته که معمولاً بچه‌های ما کلاس اول مدرسه رفتن رو دوست دارن، مگر بچه‌ای که اضطراب جدایی داره یا مسائل خاص داره. چی میشه که کلاس اول و دوم و سوم معمولاً بچه‌ها مدرسه رو بدشون نمیاد، تمایل دارن به مدرسه رفتن؟ در ادامه مسیر چه اتفاقی میفته که بچه‌ها از درس و مدرسه بدشون میاد؟ 2 تا علت وجود داره. یکیش بحث سیستم آموزش پرورش و درس هایی هستش که متن و مطالب درسی سنگینه. مثلا من جزو روانشناسایی هستم که احساس میکنم دروس دبیرستان توی
مدارس ایران سنگینه، یا مثلا مدارس ژاپن درساشون نسبتاً سنگینه. ولی یه سری از مدرسه ها، شاید شما تو کشوری زندگی میکنید که احساس میکنید نه درس‌ها زیاد نیست یا بچه‌ها خیلی هومورک توی خونه ندارن. این میتونه یه دلیل دلزدگی بچه‌ها باشه. دومین علت، معمولا ما مامان بابا هستیم. اگه جزو مامان باباهای کمالگرا، پرفکشنیست، ایدئالگرا هستید، شما دارید سخت میگیرید موضوع درس رو به بچه ها. در این زمینه از کودکی بهشون خیلی کامنت دادید. این موضوع برای شما خیلی مهم بوده، خیلی بلده تو خونه شما. پیام‌های زیادی راجع به این درس خوندن به بچه دادید، یا حرف‌های زیادی از اطرافیان یا توی مدرسه‌ای که داره میره راجع به درس شنیده. خب حالا فکر کنید ما میرسیم به 12-13 سال و سن تشکیل هویتمون هست. اینکه کی هستیم، چی میخوایم، ارزش‌های ما چیه، از چه چیزایی خوشمون میاد، از چه چیزایی بدمون میاد، داریم هدف گزینی میکنیم. این اتفاقات تو سنی میفته که فقط من و شما داریم به بچه هامون سال هاست که میگیم موضوع درس مهمه و اگه تو این موضوع توانمند هستی مورد قبول منی، اگر توانمند نیستی ناخودآگاه یا بک‌گراند پیاممون بهش گفتیم که تو ارزشمند نیستی، تو توانمند نیستی، بدون اینکه مستقیما این حرفو زده باشی. این میشه ایراد کار. این اتفاق زمانی که بیفته و این پیامو بچه ما گرفته باشه، میگه من دیگه درس نمیخونم. کتابو میذاره جلوی ما و میگه تو بخون، من دیگه نمیخوام درس بخونم، چون که تمام هویت من و تمام توانمندی منو در گروه این درس ها شما گذاشتید. به غیر از درس خوندن هیچ کار من رو نمیبینید. آیا ارتباط میتونم خوب برقرار بکنم؟ آیا کنترل خشم دارم؟ آیا استرسم رو میتونم مدیریت بکنم؟ با بچه کوچیک تو خونه میتونم درست حرف بزنم؟ دوستیابیم خوب هست یا نه؟ هیچ توانمندی من و خطم چجوری هست، نمیدونم آوازم چجوری هست، رقصم خوب هست یا نه. به هیچ چیزی توجه نمی کنیم یا پیام خیلی کوچیک مثبتی میدیم و بسیار موضوع درس برامون مهم هستش. توجه کنین، من مراجعینی دارم 30 ساله، 40 ساله و حتی بزرگتر، آدمای توانمندین، پزشکن، مهندسن، معلمن، نجار خوبین، مکانیک خوبین، ولی یه احساس ناتوانی درونشون هست، یه احساس ناارزشمندی درون این آدما هست و داره اذیتشون میکنه و اون توانایی که من و شما از بیرون میبینیم اونها در خودشون نمیبینن. این پیامی هستش که معمولا تو خانواده هایی که موضوع درس براشون خیلی مهمه به بچه ها داده میشه. اینکه تو خیلی توانمند نیستی. چرا؟ چون که همیشه باید تاپ باشی دیگه، مثلا اون 20 اون 19 یا حالا مدارس بیرون از ایران 100 رو باید بگی، نمره A یا A+ باید تو بشی. این پیام ناخوشایندی داره به بچه های ما میده. یه ویدیویی داره بهتون پیشنهاد میشه در مورد اینکه درد و دل نوجوانا چیه. ازتون خواهش میکنم اگر موضوع نوجوان براتون مهم هست حتما این ویدیو رو ببینید. نگاه ما نگاه والد به نوجوانه، بذارید نگاه نوجوان به والد رو هم ببینید.